سیر و اعلام النبلا آقای ذهبی به ترجمه شخصی به نام محمد بن منکدر که میرسه، یکی از بزرگان عامه از روات حدیث، بعد یه جریانی رو از ایشون نقل میکنه. چی میگه؟ میگه و قال مصعب بن عبدالله حدثني اسماعیل بن یعقوب تیمی قال کان ابن المنکدر یجلس مع اصحابه فکان یصیبه سماتون. ابن منکدر نشسته بود با اصحابش و با اطرافیانش نشسته بود. فکان یصیبه سماتون، یه بیماری داشت که سماتون رو اینجور ترجمه کردن که خیلی تون تشنه میشد. یه بیماری اینجوری داشت، تشنه میشد تون. فکان یقوم کما هو حتی یزع خده علی قبر النبی صلی الله علیه و آله و سلم ثم یرجع. بلند میشد این گونه خودش رو جناب آقای لطفی روی قبر مطهر رسول خدا قرار میداد، بعد برمیگشت. فعوتب فی ذلک، که انه یک عنایتی میشد، یک شفایی از ناحیه قبر رسول خدا به برکت رسول خدا به او میرسید. فقال انه یصیبنی خطر. چی میگفت ابن منکدر؟ میگفت آقا یه بیماری، یه خطری برای من واقع میشود. فاذا وجدت ذلک، وقتی اینجوری میشه، استعنت به قبر النبی صلی الله علیه و آله و سلم، من میام یا استعانت میجویم، کمک میجویم از قبر رسول خدا. وجود مبارک رسول خدا رو میاد واسطه قرار میده. در زمان حیاتشون نه، رسول خدا از دنیا رفتن و اینها رو واسطه قرار میدهد برای این بیماری که داشتن.